به اسپوکن تیوتوریال در Parameterized Constructor در جاوا خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد می‌گیریم. در مورد Parameterized Constructor و ایجاد کردن Parameterized Constructor. در اینجا ما از Ubuntu Version 11.10 OS، Java Development Kit 1.6 و Eclipse 3.7.0 استفاده می‌کنیم. برای این برنامه شما باید بدانید که چگونه کانستراکتور پیش‌فرض در جاوا را با استفاده از اکلیپس ایجاد کنید. اگر نه برای برنامه‌های مربوطه به وبسایت نشان داده شده مراجعه کنید. Parameterized Constructor چیست؟ یک کانستراکتور که شامل پارامترها میباشد Parameterized Constructor نامیده میشود. این میتواند یک یا بیشتر از یک پارامتر داشته باشد. حالا یک Parameterized Constructor را ایجاد می‌کنیم. پس در اکلیپس من فایل student.java را دارم. ما این فایل را در برنامه قبلی ایجاد کرده ایم. حالا در کانستراکتور ما به متغیرها مقادیر پیش‌فرض آنها را می‌دهیم. پس roll number مساوی 0 به جای 10 و name مساوی null به جای Roman. سپس system dot out dot print ln I am a default constructor را تایپ کنید. پس ما کانستراکتور بدون پرامیترز را ایجاد کرده ایم. در جاوا به چنین کانستراکتورها دیفالت کانستراکتور گفته می شود. حالا من یک کانستراکتور دیگر ایجاد می کنم. پس student پرانتز ها و در پرانتز ها int the roll number comma string the name را تایپ کنید. پس ما کانستراکتور با پارامترها را اعلام کرده ایم. نام کانستراکتور که student است و این نام کلاس است. داخل پرانتزها ما دو پارامتر به کانستراکتور داده ایم. ما هر تعدادی که بخواهیم می توانیم پارامتر به کانستراکتور بدهیم. پس در آکولات این را تایپ کنید. system dot out dot print ln I am a parameterized constructor. سپس roll number مساوی d roll number و name مساوی d name. پس ما کانستراکتور با پرامیترز را ایجاد کرده ایم. حالا این کانستراکتور را می‌خوانیم. پس در مین متد این را تایپ کنید. student stu2 مساوی new student بین پرانتزها 11 کاما در دابل کوتس راجو. حالا student detail متد را می‌خوانیم و stu2.studentDetail را تایپ کنید. برنامه را سیو و ران کنید. ما خروجی را در کنسول می‌بینیم. دیفالت کانستراکتور ابتدا خوانده می‌شود. این متغیرها را با مقدار پیش‌فرض آنها شروع می‌کند. سپس Parameterized Constructor خوانده می‌شود.
و این متغیرها را با مقداری که به عنوان آرگومنت پاس شدن شروع می کند که 11 و راجو می باشد. حالا می بینیم که چگونه Parameterized constructor عمل می کند. وقتی که ما Parameterized constructor را می خوانیم، دو مقدار را به آن پاس می کنیم که به آنها arguments گفته می شود. مقدار 11 در پارامتر دی رول نمبر کپی می شود و راجو در پارامتر دی نیم کپی می شود. سپس مقدار دی رول نمبر به رول نمبر داده می شود و مقدار دی نیم به نیم داده می شود. پس در خروجی ما 11 و راجو را می بینیم. حالا اشتباهات رایج زمانی که Parameterized constructor را کال می کنیم را می بینیم. فرض کنید که ما فقط یک آرگومنت را به constructor پاس کرده ایم. پس راجو را حذف کنید. یک اشتباه را می بینیم که می گوید The constructor student with parameter int is undefined. پس تعداد آرگومنت باید متناسب با تعداد پارامترز باشد. اینجا می توانیم دوباره راجو را تایپ کنیم و اشتباه برطرف می شود. ما همچنین می توانیم یک کانستراکتور دیگر با یک پارامتر را تعریف کنیم. حالا انجام می دهیم. پس student بین پرانتز int r number. بین آکولات این را تایپ کنید. system dot out dot print ln I am a constructor with a single parameter. سپس roll number مساوی r number. فایل را سیو کنید. ما می‌بینیم وقتی که کانستراکتور را تعریف می‌کنیم اشتباه برطرف می‌شود. برنامه را ران می‌کنیم. در کنسول می‌بینیم که رول نمبر مقدار 11 را دارد و نام که نال میباشد چون فقط یک آرگومنت را می‌گیرد. حالا کانستراکتور با دو پارامتر را می‌خوانیم. پس student stu3 مساوی new student را تایپ کنید. 11 راجو. سپس stu3 dot student detail. یک اشتباه داریم که میگوید The constructor student string, string is undefined. پس حتی نوع داده آرگومنت باید با پارامتر همخوانی داشته باشد. پس حالا کوتس را حذف می‌کنیم و فایل را سیو می‌کنیم. پس اشتباه نداریم. برنامه را ران می‌کنیم. در خروجی سه کانستراکتورز را می‌بینیم. اولی که دیفالت کانستراکتور است، دومی کانستراکتور با یک پارامتر است و سومی کانستراکتور با دو پارامتر است.
و این چگونگی ایجاد Parameterized constructor در جاوا می باشد. چرا constructor؟ متغیرها در کلاس باید هر دفعه که یک اینستنس ایجاد می شود شروع شوند. این می تواند خیلی پیچیده باشد که همه متغیرها را شروع کنیم. پس جاوا اجازه می دهد که آبجکت زمانی که ایجاد می شوند خودشان را شروع کنند. و این با استفاده از کانستراکتور انجام می شود. پس در این برنامه یاد گرفتیم که Parameterized constructor را ایجاد کنیم، عملکرد Parameterized constructor و مزایای استفاده از Parameterized constructor. برای ارزیابی خود، کلاس Employee را ایجاد کنید و constructors با تعداد متفاوت پارامترها را ایجاد کنید. برای دانستن بیشتر اسپوکن تیوتوریال پروژکت ویدیو را در لینک زیر ببینید. این خلاصه پروژه می باشد. اگر پهنای باند خوبی ندارید ابتدا دانلود و سپس مشاهده کنید. تیم این پروژه کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات بیشتر لطفاً به contact@spoken-tutorial.org ایمیل بفرستید. اسپوکن تیوتوریال پروژکت بخشی از پروژه تاک تو تیچر می باشد که تحت پشتیبانی نشنال میشن آن ادویکیشن از طریق ICT توسط MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در لینک spoken-tutorial.org/nmeict-intro در دسترس می باشد. این ما را به پایان برنامه می آورد. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال خان. با تشکر از شما.